که در فرصتی دیگر در خدمت شما هستم. من رکسانا حمیدی هم و در این برنامه ها سعی کردم که بیشتر در مورد نویسندگی زنان صحبت کنم. از اوایل قرن 14 خورشیدی که همین 1300 ماه هست، سعی کردم از نویسندگانی یاد کنم که داستان نویسانی که اولین نویسندگان زن هستند و در این دوره ما با آثارشون آشنا میشیم. قبلا هم خدمت شما گفتم اگر که در مورد زنان صحبت میکنم و در مورد نویسندگی، به خاطر اطلاعات و روایت‌های اشتباهیه که آمدانه در این سالها در مقالات، در پژوهش‌ها ما میتونیم اونها رو ببینیم. یعنی به اندازه کافی به این مسئله پرداخته نشده. حالا اینکه ممکنه شواهد و در واقع منابعی رو از بین بردن و یا منابع نیاز به این داره که در کتابخانه ها مثلا در مورد اونها تحقیق و اینها بشه، اما خواستم اینو بگم که بسیاری از این نام هایی که ما داریم میبینیم در این دوره، در این مقاله ها ازشون نشانی نمیبینیم، از این نام ها، از این افراد، کسانی که شروع کردن و چرا مهم هست، چرا نویسندگی زنان مهمه. در روزهای گذشته و در این 6-7 سالی که بر ما گذشته و متاسفانه همچنان جمهوری اسلامی بر سر کار هست، ما همچنان با حقوق نصف و نیمه و نابرابری برای زنان مواجهیم. این به این معنی نیست که بقیه اقشار جامعه، مردان، کودکان، حتی محیط زیست، خاک ایران از حقوق واقعی خودشون برخوردار هستند. همین الان متاسفانه ما نابودی جنگل هیرکانی رو داریم در آتش سوزی و نبود مدیریت، نبود حاکم واقعی. چون کسانی که در ایران امروز حاکم هستند، اینها در واقع مهاجمانی هستند که متجاوزانی هستند که ایران رو تسخیر کردند و حاکم ایران نیستند. از این بابت دلشون برای چیزی نمیسوزه. دلشون برای دریای به اصطلاح ارومیه نمیسوزه، دریای رضایی، دریاچه رضایی نمیسوزه. دلشون برای خاک ایران نمیسوزه، برای مراتع، برای در واقع آبروی ایرانی هیچ اهمیتی برشون نداره. جان ایرانی برشون اهمیت نداره. سلامت و زندگی و امید و به اصطلاح آزادی ایرانی برشون مهم نیست، چون اینا مهاجمانی هستند که ما رو در واقع غارت کردند همه جوره. اما در این بین نباید فراموش کنیم که زنان از یک در واقع مسائل و مشکلات متعدد و بیشتری برخوردار شدند. به این معنی که از در واقع توی جمهوری اسلامی کسی از موهبتی برخوردار نمیشه جز مصیبت، جز نابودی، جز در واقع نابود شدن حق و حقوق انسانیش. و به همین طریق ما باید کلمه برخوردار رو به معنای منفی اون، به عنوان دستاوردی که جمهوری اسلامی به ملت ایران بخشیده، از این کلمه که بار مثبت داره به معنی منفیش و برخوردار از این واژه استفاده بکنیم، در واقع مصیبت مند شدن. اما این به این معنی نبوده که در تمام این سالها، در حتی همین چند دهه، زنان ساکت و بی صدا مونده باشن، کاری نکرده باشن، صحبت نکرده باشن، اعتراض نکرده باشن. دیگه در واقع انقدر از این مورد صحبت شده، از همون اعتراضهای سالهای اول و تا همین امروز، اعتراضهایی که زنان میکنن به طرق مختلف. ما خب اینها رو هم شاهد هستیم. 1401 صدای زنان به ویژه شنیده شد و اگر نگاه بکنیم، خب اما این دلیل بر این نیستش که جمهوری اسلامی با وجود اعتراضها، با وجود نیاز و ضرورت انسان به آزادی، بخواد برای کسی، انسانی، طبقه اجتماعی، حق و حقوقی قائل باشه. و از این بابت ما داریم همین امروز گم شدن دختران ایرانی رو میبینیم و نابود شدن بسیاری از زنان در خانواده هاشون. یعنی هر چقدر که خشم و خشونت
داره به صورت برابر در جامعه رواج پیدا میکنه و تحمیل میشه به مردم، یعنی این رنج به مردم عادی به صورت یکسان داره فشار وارد میکنه. اما شما میبینید که در همین شرایط خانواده ها در واقع این فشار رو به زنانشون، دخترانشون، خواهر، زن، مادر، این فشار داره به اونها وارد میشه. یعنی این جنایت های خانگی و سرکوب های خانگی داره در مورد زنان اعمال میشه. و من دوست دارم در مورد این امروز صحبت بکنم که اگر که این اتفاق میفته، اگر همه ما برابر در مشکلات و رنج هستیم، در این به اصطلاح گرفتاری بزرگ تاریخیمون در این دره تلخ سیاه جمهوری اسلامی داریم این روزگار میبینیم، اما زنان دارن این رو بیشتر میبینن، میتونیم برگردیم به یک تاریخچه‌ای که میتونه این تاریخچه جهانی باشه، میتونه این تاریخچه برآمده از 1400 سال در واقع حکومت دینی باشه و اون پدر سالاری و مرد سالاری که خب هم برآمده از دینه، هم برآمده از تاریخ جهان و بشریت، اون چیزی که در این چند سده در همه جای دنیا ازش صحبت شده. ویرجینیا وولف در مورد همین موضوع می نویسه که در کتابی اتاقی از آن خود، که چرا زنها اجازه تحصیل نداشتند، اجازه آموزش خواندن نداشتند، اجازه درآمدزایی نداشتند. و اگر زنی بخواهد فکر کند، بخواهد رشد کنه، بخواد در واقع صدای خودش رو، اون ایده ها، تخیل، اندیشه خودش رو مطرح کنه، در وهله اول باید یک آرامشی برای خودش داشته باشه. و خیلی جالب اون این آرامش رو به مسائل مادی منوط میکنه. یعنی مثلا میگه که فرد باید اتاقی، مکانی، یک جای امنی برای خودش داشته باشه، در اون اتاق ببنده بدون نگرانی، بدون اینکه به او بگن باید کارهای منزل رو انجام بدی یا وظیفه‌ای در واقع برای خدمت به خانه و فرزندان و اینها داشته باشید. اون میتونه این کار رو مثلا انجام بده و این در اتاق ببنده و بنویسه. پس مکان و پول، مادیات، که زنی که میخواد در واقع قلم بگذاره روی کاغذ و بنویسه نیاز به این داره که اقتصادی و در واقع از لحاظ مادی بتونه تأمین باشه. به خاطر پول، به خاطر اینکه زنده بمونه مجبور نشده باشه که با کسی ازدواج کنه و بتونه از لحاظ اقتصادی خودش رو تأمین کنه. و این اگر باشه زنها میتونن بیاموزن، میتونن تحصیل بکنن و اون اندیشه خودشون رو مطرح بکنن. خب من داشتم در مورد این که فکر میکردم، یادم اومد که ما خب در تاریخ ادبیاتمون، در این 1000 سال ادبیات مکتوبمون که داریم نگاه میکنیم، نامهای کمی رو از زنان میبینیم. دقیقا به همین علت، دقیقا به همین علت که بسیاری از این زنان به لحاظ اجتماعی، اقتصادی و شرایط برابر در شرایطی نیستن که بتونن خودشون به اصطلاح جایی رو داشته باشن، بنویسن، از اندیشهشون یاد بکنن. و به خیلی از این موارد معدود هم که اگر ما برگردیم نگاه کنیم میبینیم زنان نگاهی دارن، به اصطلاح دانشی دارن یا فکر میکنن اونطوری که در روایات اومده، اونطوری که در ادیان اومده که زنها در واقع نمیتونن فکر کنن، از یه سری قدرت ها برخوردار نیستن، یا مثلا حالا حرفایی که در ادیان نسبت به زنها میزن. خب اینطور نیست. شما نگاه کنید، ما در ادبیات ما شاعری رو ما داریم به نام رابعه کعب. رابعه کعب که عرفانیه، اصلا شاعر عرفانی محسوب میشه. و اون هم حالا میشه گفتش که شاید یک صدای مردانه داره، به این معنا که مثل مثلا عطار، مثل شاعران عارف دیگه ما، اون اشعاری میگه در ستایش خدا، در عرفان، در عشق، در
مسائل اینچنانی. اما یک رابعه همنام او داریم به نام رابعه قزداری که رابعه بلخی هم اون رو میشناسند، که ماجرای عاشقانه ای رو از او صحبت میکنن که با بکتاش که غلام برادرش بوده و اینها فرزندان یک به اصطلاح حاکمی بودن، حاکم محلی بودن که بکتاش غلام برادر این خانم رابعه است و او عاشق او میشه و اشعاری از خانم رابعه بلخی باقی مونده که بیانگر احساس اوست. من دوست دارم چند بیتی از این ابیات رو که احتمالاً شما شنیده باشین، اما میخوام در مورد احساس زنانه صحبت کنم، اینجا ازش براتون میخونم. عشق او باز اندر آوردم به بند، کوشش بسیار نامد سودمند. عشق دریایی کرانه ناپدید، کی توان کردن شنا ای هوشمند. عشق را خواهی که تا پایان بری، بس بباید ساخت با هر ناپسند. زشت باید دید و انگارید خوب، زهر باید خورد و انگارید قند. توسنی کردم ندانستم همی، کز کشیدن تنگ تر گردد کمند. خب این شعر یک شعر بسیار زنانه است، از احساسات خودش میگه. در تاریخ ادبیات ما در واقع این یکی از نسخه های متفاوته، چرا که اغلب زنان اگر حضور دارند بیشتر خب در به اصطلاح منظومه ها، در حکایات، داستان ها وجود دارند و نقش های فرعی دارند. اگر نگیم که گاهی نقش های به اصطلاح منفی اون حکایت یا داستان رو اجرا میکنن، ولی نقش های فرعی هست، نقش های کمکی هست و برای اون بیان اون داستان در واقع اون زنها ازشون یاد میشه. در مثنوی بسیار هست، در شاهنامه هست، در آثار نظامی، در عطار، اون جایی که به خصوص مثلا دارن حکایتی رو طرح میکنن، دارن منظومه میگن. اشعار نظامی که بسیاری از زنان پیش از اسلام رو اونجا به تصویر میکشه نظامی، خب ما اون زنان رو میبینیم گاهی صدایی دارن، گاهی ویژگی هایی برشون برشمرده میشه. در مثنوی یک نگاه زنی که امروز هم ما میشناسیم که برای خانواده و برای زندگی تلاشی میکنه و میخواد در واقع اقتصاد خانواده رو به صورت میانه روی و مقتصدانه به اصطلاح مدیریت بکنه. ما از این تیپ زنها میبینیم، زنانی رو تصویر میکنن اینها که گاهی وارد کلاس ها میشن، پای یک سخنرانی، پای وعظ میشینن، یعنی زنها هم حضور اجتماعی دارند. حالا درسته مثلا تعداد شاعران، تعداد نویسندگان، تعداد زنان فعال رو کمتر میبینیم، اما تعداد زنان به اصطلاح حضور دارن در صحنه زیاد هست که این زنان سوال میپرسن و مثلا یا حتی توی حکایت ها، توی کلیله و دمنه، در مثلا تاریخ بیهقی، تاریخ بلعمی و کتاب های مثل مرزبان نامه، کتاب هایی که از زبان حیوانات قصه هایی گفته میشه، همیشه یک به اصطلاح زن هم وجود داره. زن یکی از این شخصیت ها که داستان رو پیش میبره. میخوام بگم ما حضور زنها رو میتونیم به عنوان، یعنی که در جامعه اون زمان این زنها بالاخره از اونها دارن استفاده میکنن، از اونها دارن یاد میکنن دیگه، میتونیم متوجه بشیم که این زنان چگونه هستن در اون جامعه، در اون سالها. این زنان چه کار کردی دارن تو جامعه، چجوری حضور پیدا میکنن، اینها رو ما داریم میبینیم. اما شاعران کم هستن. همین خانم رابعه بلخی به خاطر عاشقی، به خاطر به اصطلاح همین اشعار عاشقانش، خیلی جالبه، این دختر، این خانم کشته میشه. دقیقاً یعنی اون جایی که صدای زن و صدای
موجود بودن او، وجود داشتن او رو ما داریم اینجا میشنویم، ما میبینیم که این زن کشته میشه به دست برادرش به اسم غیرت. حالا شما نگاه کنین، این مثلا در قرن 4 و 5 خورشیدی داره اتفاق میفته. حالا ما 1000 سال میایم جلوتر، 1000 سال جلوتر میایم در جامعه ای که در واقع پهلوی و دورانش به اصطلاح حکومت رضاشاه و محمد رضاشاه پهلوی داشت برای زنان و جامعه حقوق برابر و آگاهی بخشی و در واقع کم کردن یک سری فضاها رو، عوض کردن فضاهای سنتی رو داشت اعمال میکرد، به وجود می آورد، شرایط داشت مهیا میشد. ما در این چاله و در واقع دره سیاه و تاریک دوران معاصر افتادیم که در این دوران جمهوری اسلامی، همین دوران، همین دره ما رو بیشتر به فکر فرو برد، ما رو بیشتر آگاه کرد، ما رو بیشتر منتقد کرد. برگشتیم و با به اصطلاح نورهای کم به مسائلمون نگاه کردیم. در همین دورانه که شما نگاه کنید چقدر صحبت از فردیت، شهروندی، انسان مدرن، در واقع کارکرد ادیان و این اسطوره دین در جامعه، شیعه‌گری، نمیدونم شخصیت امامان و این به اصطلاح کسانی که عمری چند 200 300 سال اخیر در مورد کربلا و نمیدونم امام حسین و این قصه ها و افسانه هایی که ما براش گریه می کردیم، خب اینها رو برگشتیم، اینها رو بیشتر نگاه کردیم. جامعه در مورد اینها بیشتر فکر کرد، ولی به این معنا نیست که این جامعه پویاتر شد، نمیدونم تونست تلاش بیشتری بکنه که از این بند رها بشه. چرا که هر چقدر که این جامعه تلاش کرد، کوشش کرد که با جنبش های اجتماعی، با اعتراض ها، با حتی شده مثلا اعتراض های مدنی و خیلی مسالمت جویانه، هر چقدر تلاش کرد که یه مسیر رو تغییر بده، حرکتی بکنه، اما از اون طرف حکومت به مراتب فشار خودش رو بیشتر کرد. خودش در واقع مثل یک نیروی شر، همه کاری که کسی فکر نمی کرد که مثلا یک حاکمی، حکومتی دست به اون کار بزنه، آبروی خودش رو ببره یا حداقل تظاهر بکنه به اون این کارا رو علنا کرد. هواپیمای اوکراینی شما یکی از نمونه هاست، دختران 1401 یکی از نمونه هاست. همین کشته شدگانی که در طی دورانهای مختلف علنی شد، صحبتش باز شد و سند و مدرکش اومد بیرون، همه اینها هست، ولی اینها باز انگار بخشی از جامعه رو نتونست بیدار کنه. برای همین شما نگاه میکنین که وقتی صحبت از زنان میشه، هنوز که هنوزه، حتی در اقشار فرهنگی وقتی صحبت از زنان میشه میگه مگه مسئله ایران زنان هست؟ من الان خیلی دارم نگاه میکنم که همین بحث زن زندگی آزادی دستمایه بازی های جناحی در بین حتی اپوزیسیون شده. عده میگن زن زندگی آزادی رو نگو، مال اون جناحه. عده دیگه میگن عوضش مثلا یه اصطلاح دیگه بیاریم مال جناح ما باشه، در حالی که خاطرمون باشه که زنان در هر شرایطی در بین هر کدوم از جنبش ها و در واقع گروه های اپوزیسیون و گروه های مختلفی که باور به آزادی ایران دارن، باور به دموکراسی دارن، باور به ایران آباد و ایران در رفاه دارن، ایران آزاد دارن، بحث زنان باید به عنوان یک مسئله مهم همیشه شمرده بشه، در مورد اون کار بشه، به اسم اینکه نمیدونم یک فردی که من از اون خوشم نمیاد داره از به اصطلاح زنان یاد میکنه، من زنان رو فراموش نکنم. من این رو خیلی دارم میبینم که الان میگن ساکت در مورد زنان صحبت نکنین، الان زنان مسئله ما نیستن، در حالی که فراموش نکنیم که زنان مثل همه امور دیگه‌ای که در ایران الان باید در موردشون کار کرد و براشون نگران بود، اونها هم در همین شرایط قرار دارن و بیشتر و بیشتر.
الان برای محیط زیست ما باید نگران باشیم. برای کشاورزی ایران باید نگران باشیم. برای آبهای شیرین ایران باید نگران باشیم. برای مرزهامون باید نگران باشیم. برای مرزنشین هامون باید نگران باشیم. افراد در اقلیت، انسانهایی که به دلایل مختلف در اقلیت هستند و به خاطر همین اقلیت بودنشون با مشکلات بیشتری روبرو بودن، ما باید برای اونها هم کار بکنیم و زنان یک بخشی از این به اصطلاح اقلیت هایی هستند که پیوسته باید در موردشون کار کرد. در مورد زنان من از خانم ویرجینیا وولف یاد کردم که او یه مثالی میزنه که به نظر من مثال خوبیه و به ما توجه میده. اینکه مثلا میگه که اگر یه مثال این که اگر مثلا شکسپیر خواهری داشت و این خواهر به اندازه شکسپیر به اصطلاح استعداد داشت و میتونست اون هم اگر سواد داشت، اگر میتونست بخونه، اون هم مثل برادرش موفق بشه، اما ما صدای از اون نمیشنویم. اگر بود نمیتونست تحصیل کنه، حق خواندن و نوشتن نداشت و در نوجوانی به جای اینکه بره درس بخونه و شخصیتش پرورش پیدا بکنه، استعدادش به اصطلاح بروز پیدا بکنه، مجبور بود که وارد یک رابطه‌ای بشه، ازدواج بکنه و اگر ازدواج نمیکرد اون خانواده به هر حال تحت فشار قرارش میدادن و از اون هویت فردی خودش محروم میموند. یعنی هیچ وقت شکوفا نمیشد، هیچ وقت استعدادش بروز نمیکرد. همین مثال رو بیاریم در جامعه خودمون نگاه کنیم. چه بسیار مردان، برادرانی که اجازه ندادن خواهرشون بره درس بخونه. در همین دورانی که من در موردش صحبت می کردم، در 1300 و نویسندگان اولیه، یه نکته خیلی جالبی رو من در همه این موارد دیدم. این بودش که میگفتن خیلی از پدران اجازه نمیدادن دخترانشون تحصیل بکنن و درس بخونن، سواددار بشن، چون میگفتن نامه به پسرهای مثلا بیرون می نویسند و اینها منحرف میشن. شما فکر کنین تحصیل تحقیر میشه به اسم اینکه ما کنترل بکنیم و با تعصب اون به اصطلاح اون زنان رو حذف بکنیم از دایره آگاهی، از دایره به اصطلاح رشد و شکوفایی. ولی خب یک جامعه با همین به اصطلاح تحصیل و آگاهی تمام اون به اصطلاح اون افرادی که باشندگانی که توی اون جامعه هستن، اون افراد، اون زنها، مردها، اونها هستن که میتونه جامعه رشد پیدا بکنه و این ضرورتیه که ما در مورد اون صحبت میکنیم. حتی مثلا شما نگاه کنیم بسیاری از این به اصطلاح کسانی که امروزه به عنوان نویسنده دارن کار میکنن، وقتی که صحبت میکنیم میگن که خب ما وقتی که داریم مینویسیم اصلا به زنان فکر نمیکنیم. زنان به اصطلاح حتی خود زنان، این برای من جالبه که ما به اونها فکر نمیکنیم، اما یادمون باشه که ادبیات یک بخشش، به خصوص وقتی پای زنها در میون باشه، یک بخشش تعهدیه که ما به جامعه زنان داریم. یعنی به زنانی که طی قرنها خاموش ماندند، طی سالها جلوی چشم ما از حقوق انسانیشون محروم موندند. ببینید وقتی ما داریم در مورد زنان صحبت میکنیم، داریم در مورد گروه‌هایی صحبت میکنیم که در طول تاریخ همیشه به عنوان به اصطلاح یک برده محسوب میشدن. هم اجازه به اصطلاح تحصیل نداشتن، اجازه حتی حضور در اجتماع نداشتن. زنان مسلمان که اجازه حضور در جامعه نداشتن. در دل شعرهای فارسی اصلا زنان به این معنی حضور ندارن. بسیاری از این زیبارویان و زنانی که دارن توصیف میشن اصلا اینها زن به اصطلاح اون جامعه نیستن. اینا یه زنانی هستن که به عنوان زرخرید و اینها اومدن، یا از زنان
کشورهای دیگه مثلا آورده شدن و اینها اون زنانی که در خطه ایران زندگی میکنن جز اصلا اجازه نداشتن ازشون یاد بکنن. حتی مثلا توی شعرهای ما، توی غزل ما، خیلی وقتها که شما به لحاظ زیبایی شناسی نگاه میکنید میبینید که اون چشم و ابرو، اون به اصطلاح چهره‌ای که داره شاعر حالا با اون صور خیالش، با اون ذهن شاعرانه و تخیلیش داره تصویر میکنه، اصلا ایرانی نیستن. به یه معنا شبیه به مثلا مغول ها هستن. ترک چرا اصلا گفته میشه ترک؟ به معنای زیباروه. در شعر حافظ ترک زیباروه. و بسیاری از این زنانی که مثلا در اون مجالس شاهانه و اینها شراب میگردونن و یا مثلا میرقصن یا ساز میزنن، آواز میخونن، مردم اون زمانه نیستن، مردم به اصطلاح جامعه ایران اون زمانه نیستن، مردم بطن اه، اون شهر، اون منطقه نیستن. اینها از جای دیگری آورده می شدن و اینها همه به خاطر همون بحث دین هست، به خاطر اسلام که حالا ما داریم اینو می بینیم. اما امروز که دیگه در این دوران هستیم، انتظار میره که وقتی از زنان در داستان، در ادبیات، در مقالات نوشته میشه، زن ما به ازای اجتماعیش رو بیاریم نشون بدیم. زنی رو نشون بدیم که همین امروز داره در کنار ما زندگی میکنه. اگر ما نیستیم، اگر این به اصطلاح در دایره پیرامونی ما این زنان رو ما نمیبینیم، مثلا اون زن به اصطلاح آسیب دیده رو ما نمیبینیم، اون زنی که اه، از بسیاری از حقوق خودش به اصطلاح افتاده، ما نمیبینیمش. خب این که در جامعه ما زیاده. خبرها رو باز کنیم ببینیم. در شهرهای مختلف ما نمونه های زیادی داریم که به اصطلاح داریم میبینیم که چه افرادی با چه شرایطی دارن زندگی میکنن و اینها کسانی هستن که جامعه ما هستن. برای همین من خودم همیشه این اعتقاد دارم که ما باید در تاریخ خودمون زندگی کنیم، در جغرافیای خودمون زندگی کنیم. وقتی که می نویسیم در یک تخیلی به سر نبریم، به خاطر خوش آمده حاکمان و خودسانسوری و سانسور و اینها از کسانی نگیم که اونها رو نمیشناسیم، اونها رو عینی نشون بدیم، حقیقی نشون بدیم. و اینه که وقتی که مثلا در مورد صدای زنانه صحبت میشه، خیلی من یادمه که در ایران ما جنجال های بسیاری بود توی مقالات، مثلا توی مصاحبه ها خیلی ها میگفتن ما اصلا صدای زنانه مردانه نداریم و اصلا در مورد این مسئله واقعا داره وقت ما رو تلف میکنه. زن زن، مرد مرده. در حالی که در جامعه ای که حقوق آدم ها از سر در واقع عدالت تعیین نشده باشه، این جامعه نمیتونه اون جامعه عادی باشه. نمیتونیم در مورد زنش به صورت عادی صحبت بکنیم و اینه که به نظر من روش باید کار بکنیم. حتی من وقتی که مثلا در مورد ادبیات کهن مثال زدم، این رو هم بد نیست بگم که ببینین مثلا یه بخشی از اه، تخیل و تدبیر زنانه در خیلی از متون کهن ما به شکل حقه و فریب و مکر زنان به اصطلاح مطرح شده. توی داستانهای عامیانمون هم هست و خیلی جاهای دیگه. یعنی این مکر روایتی به اصطلاح دیگر ازش ما داریم میشنویم. اگر اون زن عاقل هست، داره راه چاه نشون میده، یه راهکاری رو بلده، این رو با همین به اصطلاح مکر و حیله و خدعه زنانه ازش یاد میکنن. همینو بیارین امروز. همین امروز هم خیلی وقتها متاسفانه در جامعه بین خود زنان، خیلی وقتها وقتی دارن جامعه رو روایت میکنن، دارن مثلا برابر از یک زن و مرد یاد میکنن، از اون زن به مراتب بدتر یاد میکنن، به مراتب از اون زن. این در بطن جامعه وجود داره. به مراتب در مورد اون زن با به اصطلاح سختگیری یا بشه گفتش که مثلا بیان
تلختری و انگار اون مقصر هست یاد میکنن. اگر یک اتفاقی افتاده، اگر یک مثلا مشکلی پیش اومده، اگر یک مسئله پیش اومده، همیشه پای زنان رو به عنوان کسانی که یک مشکل رو به وجود آوردن، زنان رو بیشتر مقصر میدونن. اینا همه اون چیزهاییه که ما باهاش مواجه هستیم و برای همین در واقع وقتی که صحبت از ادبیات میشه، ادبیات میتونه به این مسئله کمک کنه. من خیلی جاها دارم صحبت میکنم در مورد اینکه زنان باید بنویسند، باید خاطراتشون رو بنویسند. اگر میتونن خودشون مثلا هر چیزی یادداشت بردارن در مورد چیزایی که فکر میکنن میبینن، اگه میتونن بنویسن، اگر نه کمک بگیرن از این کلاس هایی که حتی توی یوتیوب هست، توی جاهای دیگه هست، تو کتاب هایی که هست، آموزش بگیرن، از کلاس های مختلف استفاده کنن که چطور بنویسن، برای اینکه این صدا و این روایت ها به ما کمک میکنه که کم کم در وهله اول برای خودمون و در وهله ثانی برای جامعهمون، که در واقع ببینیم که این در پس ذهن زنان ما چه میگذره، در پس جامعه‌ای که خاموش مونده. وقتی ما داریم از توتالیتاریسم صحبت میکنیم در یک شرایط عادی، در یک به اصطلاح رسانه های آزاد، در یک جامعه آزاد که صحبت نمی کنیم، از شهروندان عادی که صحبت نمی کنیم، از کسانی داریم یاد می کنیم که در پس پرده های بسیار سنگین و آهنین اجازه کمترین حقوق خودشون رو ندارن، اجازه نفس کشیدن ندارن چون هوا آلوده است، اجازه خوردن و استفاده از یک سری مواهب عادی ندارن چون فقیرن. و همینطور شما فکر کنین این توتالیتاریسم بر آحاد مردم ایران انقدر فشار آورده که خیلی وقتی صحبت از نوشتن، خوندن، کتاب اینها میکنیم، میگن مسئله ما اینها نیست، مسئله ما آموزش نیست، مسئله ما کتاب خوندن نیست، ما وقت قصه خوندن نداریم. اما بحث ادبیات، رمان، خواندن، نوشتن، در وهله اول مواجهه با خیشتنه، اون خیشتنی که اجازه بیان پیدا نکرده. اگر زن در این جامعه با یک سرکوب مرد سالاری، پدر سالاری که چندین حالا قرن داریم ازش صحبت میکنیم، خب شما نگاه کنین که این زن واقعا، هر کدوم از این زنان خودشون برآمده از یک دورانی هستند در وجود ما یک فرد نیستیم به تنهایی. ما همونطور که به اصطلاح اون ژنتیک یک فرمول بزرگی برای ما، برای ریز و درشت اون پیکر ما می نویسه و ما برآمده از نسل به نسل نژادها و دورانهای قبلمون هستیم، از پدر و پدر و پدر و مادر و مادر و مادر و چند نسل شما تصور کنین، و اینها دردهاشون با ما جلو میاد، رنجها و حسرتها و خشمهاشون با ما در این ژنهای ما وجود داره. در تاریخ به اصطلاح فکری ما، حرفایی که ما میزنیم، این نوشتارهای آزاد و این بیان آزاد میتونه خیلی چیزها رو برای ما روشن بکنه. ما این میزان خمودگی، این میزان ناتوانی که داریم برآمده از همین ژنهایی که به ما گفته که منتظر باش، یک نفر میاد تو رو نجات میده. حالا فرقم نمیکنه در کدام دین، کدام به اصطلاح اندیشه، اینا قرار کسی بیاد به ما کمک بکنه. ببینین در پس ذهن همین امروز ایران همین تفکر هست که بالاخره یه نفر باید بیاد، یه نفر بلند شه، یه رضا شاهی بیاد، یه ایکسی بیاد، یه ایگرگی بیاد، و اون چیزی که ما ازش چشم میپوشیم اون بخشایی که در وجود ماست. با نوشتن اینها رو ما میتونیم روشن کنیم، اینها رو میتونیم نور بتابونیم بر بخشهایی از ذهن خودمون که تاریکه، و در این تاریکی که ما در توتالیتاریسم جمهوری اسلامی، در این خودکامگی جمهوری اسلامی درش هستیم، دیگه خودمون رو فراموش کردیم. بر همین هر کاری میکنیم
برای در واقع یک تمدد اعصابه. هنر برای ما، برای خشمگین کردن ما، برای بیدار کردن ما، برای پرده دری از این دوران نمیشه. هنر رو ما اگر دوست داریم، اگه طنز رو دوست داریم، اگه سینما، خیلی چیزهای دیگه، فکر میکنیم که اینها باید جنبه آرامش بخشی برای ما داشته باشه. اینها باید در واقع یک چیزی رو به ما نشون بده که ما یه مقدار فضا و ذهنمون آزاد بشه از دردها، در حالی که هیچ کدوم از اینا به ما کمک نمیکنه. در مورد زنان هم همینطور. زنان با این هر چقدر که خاموشتر باشن، هر چقدر که بیشتر تن بدن به این فضاها، خشمشون صداشون رو بلند نکنن، به جایی نمیرسن. همین امروز اگر ما داریم نگاه میکنیم توی جامعه ایران، تو خیابونها، توی مثلا پاساژها، مدارس، دخترها، خانومها میتونن مثلا رو سرشون رو بردارن و بی‌حجاب راه برن. اینها از خون نوجوانان، دختر و پسر، زنان و مردانی که در 1401 اینها کشته شدن، همین یک ذره آزادی به دست اومده که جمهوری اسلامی روی اون چشم نمیبنده. در واقع خیلی ها میان میگن که نه دیگه ما از این عبور که کردیم، حجاب آزاد شد. آیا در ادارات مردم بدون حجاب میرن؟ آیا در دانشگاه ها بدون حجاب میرن؟ و آیا در واقع با حقوق برابری مواجه هستن؟ و یا خشم و خشونت و ممکنه از این اتفاقهایی که دیدیم مثلا بر سر اونها هم بیفته. بنابراین میخوام بگم که اینجوری نیست که اگر که امروز آزادی اندکی برای حجاب به دست اومده، این آزادی برآمده از یک اتفاق بوده. و اگر ما بیدار و آگاه نباشیم برای ذره ذره این دستاوردهامون و آرزوهای بزرگمون، آرزوهایی که میخوایم برای اونها به اصطلاح به اونها برسیم، اگر بهش فکر نکنیم، اگر همه برابر به همه به اصطلاح به همه طیف‌های مختلف نگاه نکنیم و فقط فکر کنیم که حالا یک اتفاق کلان قرار بیفته، یک انفجار بزرگ بشه و ما آزاد بشیم، این اتفاق نمیفته. فقط با خوندن، با نوشتن، با درک دیگریه، توجه به حضور دیگریه که ما میتونیم آزاد باشیم. آزادی از درون برمیاد، از ذهن ما برمیاد، از اون جایی برمیاد که یک پدر به فرزند خودش، یک همسر به همسر خودش این آزادی رو قائل باشه. این فرق نمیکنه. بحث من فقط در مورد زنان نیست. این در واقع یک امر شمولیه در جامعه. یعنی این اتفاق خشونت، این انتقال خشونت از یک طیف به یک طیف دیگه، از یک فرد به فرد دیگه، و حالا به هر شکل داره این اتفاق میفته. ولی من چون دارم در مورد زنان میگم، وظیفه‌ای که هر کدوم از زنان، افراد جامعه برای خودشون میتونن قائل باشن، آگاهی و عمله. نمیشه در خاموشی، در به اصطلاح تمدد اعصاب به سر ببریم. نمیتونیم در خواب چند صد ساله به سر ببریم. نمیتونیم خودمون رو به خواب بزنیم. نمیتونیم در جهانی که داره در اطرافمون حرکت میکنه ما توش بایستیم. در چرخ دنده های زمان له میشیم اگر حرکت نکنیم. و این چیزیه که آموزش که همین امروز به ما داده شده که و ما ازش برخورداریم، میتونیم ازش استفاده کنیم برای ما زنان، برای ما مردم. این همه رسانه هایی که وجود دارن، شما الان نگاه کنین، یک زمانی کتاب در دسترس کسی نبود. کتاب های آزاد بدون سانسور در این چند دهه واقعا سخت بود برای ما که در داخل ایران بودیم یک کتاب غیر سانسوری بتونیم پیدا کنیم. اما الان شما نگاه کنین، این همه کتاب های الکترونیک در دسترسه، کتاب هایی که میتونه فرد اونها رو خریداری بکنه، حتی کتاب های روز رو میتونه خریداری بکنه. و این در واقع با این شرایطی که ما میتونیم حرکت بکنیم، میتونیم بیدار باشیم، میتونیم از این اه، تن سپردگی، از این انفعال،
از این که همیشه نالان باشیم، رنج ببریم، رنجمون رو به همدیگه اه، در واقع ببخشیم، به جای رنجمون خشممون رو، جسارتمون رو، فریادمون رو به همدیگه انتقال بدیم، با همدیگه مشترک بکنیم و هم اشتراک بذاریم. این چیزیه که ما الان بهش احتیاج داریم در شرایط حاضر، که رنج و فقر و نگرانی روز به روز داره بیشتر میشه بر جامعه ما. این راهه که میتونه ما رو به اصطلاح نجات بده، ما رو جلو ببره. و من یک بخش از اینها رو که دارم یاد میکنم در مورد زنان، از این بابته، از این بابتی که من میگم زنان باید بنویسند. فقط با نوشتنه که ما میتونیم بدونیم که چقدر در ذهنمون بند و بست برای خودمون وجود داره. قبل از اینکه انگشت به اصطلاح اتهام رو به سمت دیگری بگیریم، به سمت افراد دیگه اونها اشاره بکنیم، اول از همه از خودمون بگیم، از آنچه میخواهیم، آنچه ضروریه برای رشد ما. و اینه که خیلی وقتها به نظر من ادبیات میتونه کمک بکنه، چون که ادبیات برآمده از یک فکر و تخیله و این مثل یک خمیرمایه به اذهان دیگه داده میشه و اونها با اون خمیرمایه شکل دیگری درست میکنن در ذهن و اینجور رشد فکری اجتماعی با این شکل، به اصطلاح با این حرکت‌های جمعی میتونه جلو بره. من در مورد نوشتن دارم صحبت میکنم، نوشتن زنان، نوشتن برای زنان. با ویرجینیا وولف شروع کردم که در واقع در مورد زنان میگه، در مورد آزادی و اینکه بسیاری از زنان در دورانهای مختلف اجازه تحصیل نداشتند، حتی اجازه داشتن یک مکان فردی برای کار کردن نداشتند. امروز که دیگه ما اینها رو داریم، ما اجازه تحصیل داریم، ما کتاب‌های بسیار داریم، ما آگاهی داریم، ما نسل‌های بسیار خوبی در این چند دوره داریم می‌بینیم بین دختران، پسران، هنرمندان، نویسندگان دارن کار میکنن. اما بحث آزادی، بحث آرمانخواهی، بحثیه که نباید بگیم این مال یه دوران دیگه است. من خیلی دارم میبینم که وقتی صحبت از آرمان خواهی میکنن، وقتی صحبت از آزادی میکنن، این میگن این ادبیات ادبیات چپه، اینو نباید دنبالش باشیم، این حرفیه که مثلا فلانی میزده یا استعاراتی فلان، در حالی که اصلا اینطور نیست. انسان با آرمانهاش زنده است. آرمان هر چیز خوبیه که ازش ما محرومیم، نداریم، یا به اون حدی که میخوایم نداریم. ما همیشه باید در ذهن خودمون یک آرمان انسانی داشته باشیم، براش تلاش کنیم، براش قدمی برداریم. هر کدوم از ما وظیفه داریم. اگر شهروندیم، شهروندی به این معنیه که مسئولیت‌های فردی داریم براش و آگاهی یکی از این هاست. من سعی کردم در مورد این موضوعات صحبت بکنم. موارد متعددی رو یادداشت کردم و فکر کردم که اه، در مورد اینا صحبت کنم. دوست دارم با یه بحث کوتاه دیگه این صحبت رو به پایان ببرم و اون درباره روایت هاییه که من از اونها به عنوان روایت واژگون نام میبرم و این یکی از ابزارهاییه که رژیم های خودکامه، توتالیتر از اونها استفاده میکنن و حالا یه مقدار بیشتر در موردش توضیح میدم. و اون اینه که در مورد مثلا الان خیلی آمار داده میشه در ایران، در ایران این سالها، که مثلا ما اینو داریم، اینقدر دانشگاه داریم، اینقدر تحصیل کرده داریم، اینقدر کتاب منتشر شده. آمارهایی که خب خیلی وقتا آماره، یعنی یک بیلان کاری اینها براشون، برای خودشون میخوان پر بکنن، یک ارائه بکنن که مثلا ما این همچین دستاوردهایی داریم. ولی همه اینها وقتی که به بطن اون ماجرا نگاه میکنیم، با
آمار و ارقامی متفاوت مواجه میشیم. امروزه در ایران دانشگاه های بسیاری به وجود اومده و شما دیگه در هر یعنی حتی اون دانشگاه های مادر، اون دانشگاه های بزرگی که ما در ایران داریم، تبدیل شده به یک دانشگاه هایی با زیر مجموعه های بسیار و اینقدر دانشگاه درست شده در ایران این سالها که دیگه مهم نیست مثلا تحصیل کردن، داشتن مدارک مختلف، چون خیلی با پول این کار میکنن، بدون مثلا بدون استادان برجسته یا مثلا مستعدی اون دانشگاه برپا میشه و یک فقط نمایش از یک کاره. و این همون چیزیه که خیلی زیاد، حالا من با یه مثال شروع کردم اما میخوام اینو بگم که روایت های واژگون اون چیزهاییه که مدت هاست ما در هر جایی یک آماری، اخباری، یک حرفهایی رو میشنویم در داخل کشور از زبان این حکومتی ها، رژیم به اصطلاح آخوندی، یا مثلا حتی در بین اپوزیسیونی کلماتی ما میشنویم که در واقع اون به تمام و کمال نیست. آگاهی و حضور در سوشال مدیا، در این فضاهای اجتماعی، باید ما رو مراقب روایت ها بکنه. الان جنگ روایت هاست، یعنی هر کسی سعی میکنه یک حرف رو که میدونه اون حرف درست نیست، اون حرف کامل نیست، صادقانه نیست و اما به نفع گروهیه، اون حرف، اون کلمه، اون به اصطلاح اون تفکر رو بیارند از زبانهای مختلف، از شکلهای مختلف، از رسانه‌های مختلف، اون رو بازنشر بدن برای اینکه اذهان رو منحرف بکنن، اذهان در واقع از اون خبر اصلی جا بمونه. و این همون روایت های واژگونیه، توجه دادن به امری بدون در نظر گرفتن چند نکته مهمه به اصطلاح همراه اون موضوع. و این همون مثل همین دانشگاهی که من خدمت شما گفتم خیلی مهم هست. در سالهای اخیر کتاب‌های بسیاری رو به اسم اینکه جمهوری اسلامی، خب بسیار کتاب درش منتشر شده، داریم می‌بینین در ایران منتشر شده کتاب‌های مختلف، عناوین مختلف و اینها. اما شما نگاه کنین، آیا مثلا تیراژ 400 تا، 150 تا، 200 تا، آیا میتونیم بگیم اه، امر کتابخوانی مثلا توسعه پیدا کرده و آیا به این واسطه میتونیم بگیم پس موفق بوده این جریان؟ نه، فقط برای یک توهمیه، برای اینکه بگن کتاب‌های زیاد منتشر میشه. الان خیلی از این کتاب‌ها مخدوش هستن. اگر ترجمه هستن، میبینید اصلا این کتاب ممکنه چند فصل از کتاب حذف شده باشه. یه سری از کتاب‌ها واژگون میشن، اصلا یعنی یک چیز دیگه از اونها ترجمه میشه. اگر نویسنده ایرانی هست، باید مراقب باشه که وارد خطوط قرمز بسیار زیادی که جمهوری اسلامی برای نویسنده ها میذاره وارد اونها نشه. همین مقالاتی رو که من اشاره کردم در مورد زنان نویسنده یکی از همین هاست که با سانسور بخشی از تاریخ حذف میشه. بخشی از تاریخ اصلا طرح نمیشه که در اون سالها مثلا همچین به اصطلاح نامها، تعداد افراد اینها بودن و کار کردن. عملا و دقیقا اینها روش کار نمیشه. برای همین میخوام بگم که این همون چیزیه که اسمش هست که کتاب زیاد منتشر میشه، اما یادمون باشه کتابی که پر از خودسانسوری، پر از سانسور، پر از به اصطلاح مخدوش بودنه، اون کتاب بیشتر از این که مخاطب رو جذب کنه، باعث نفرت خوانندگان، باعث نفرت مخاطبان از کتاب میشه. و به این واسطه این بحث روایت واژگون رو من امیدوارم حالا در ویدیوهای دیگه در همین تلویزیون میهن من به صورت مفصل در به اصطلاح یکی از این جلسات من در موردش صحبت کردم، اما امیدوارم باز هم بتونم صحبت بکنم برای اینکه همین امروز داره اذهان رو در یک مهندسی اجتماعی داره به سمتی میبره که در واقع بیشتر افراد خاموش باشن، بیشتر افراد
ساکت باشن، بیشتر بی انفعال بی حرکت باشن و در انفعال باشن و همین نتیجهش این میشه که جلوی چشم ما در رنج کامل ما، در خشم کامل ما باید شاهد این باشیم که جنگل چندین هزار ساله ما نابود میشن و در واقع حکومت خودش رو برای کمترین چیز هم مسئول نمیدونه. امیدوارم که پیوسته تندرست باشید. من صحبت خودم رو در اینجا به پایان میبرم. ایام به کام شما باشه، تندرست باشید و با سپاس از رادیو و تلویزیون میهن